سلام دوستان، درود حضور دوستان عزیزم. دازور علی هستم از کانال آموزش فوق حرفه‌ای دازور ترینینگ. امیدوارم روز خیلی خوبی آغاز کرده باشید و همچنین غروب پیروزمندی هم تجربه کرده باشید. دوستان عزیز، وارد منطقه باستانی شدیم. گذرگاه‌های بسیار، گردخمه‌های بسیاری در چنین مناطقی هستش، چون شیب مایل دارن رو به پایین جاده و اینا رو که ما بخوایم چیز کنیم، با دقت محاسبه و چک کنیم. حتی ساختار سنگی اطراف هم باید دقت کنیم. اگه دقت کرده باشین در درون اون صخره بسیار بلند که چندین نفر از کشورهای خارجی هم از این صخره صعود کردن، یعنی اومدن کمپ زدن و صعود کردن. گردخمه‌های جالبی از تو ارتفاعهای تا 70-80 متری صخره پشت سرمون هستش. منطقه فوق العاده باستانی هستش. قبرهایی در حاشیه پایین تپه هستش که رو به رودخونه میره. زیر دستش رودخونه است، یعنی رودخونه چسبیده به خود چیز هست. دوستان، آموزش رو شروع میکنیم. اگر دقت کرده باشین همینجا نمایی از سازهای سنگی رو مشاهده میکنید که ربط داره به درون صخره ها، همینطور تا بریم بالا. همونطوری که دوستان خدمتتون عرض کردم، در مناطق صخره ای علاوه بر صخره های بالا دستی، مقبره هایی در پایین دست رو به شیب، یعنی در منتهی اله آخر تپه هستن که اینجا اتفاقا میخوره به یک رودخانه 4 فصل پرآب و بسیار نامی هستش و خیلی منطقه عجیب هستش. دوستان، ما میریم برای آموزش نقطه زنی. ما از بالا میزنیم میایم پایین و چون یه ویدئو داریم که یه گردخمه بالا هست باید بریم سراغش، ما از شروع میکنیم از حد وسط رو به پایین. دوستان عزیز، ما خوراک گذاری میکنیم. منطقه باستان. میخوام چیزی از زیر دستتون رد نشه. دوستان دقت کنید، میلیمتری باشید، جزئیات رعایت کنید تا به نتیجه قطعی دوستان برسید. متریالتون هم که گفتم فقط ژرمن، آلمان بزرگ، آلمانی که پورش و بی ام دبلیو و بنز و آدی میسازه، باید بهش اعتماد کرد و سر تعظیم فرود آورد در مقابل هر نوع کالاییش. دوستان عزیز، ما ابتدا سمت همین سنگایی که جلو دستمونه میزنیم. به این دوست عزیز من فرصت میدیم، برآورد سرعت میکنیم. دوستانی میپرسن عینک داریم یا دندون پزشکی رفتیم دندونمون رو پر کردیم یا پلاتین تو دستمونه. اصلا اینا هیچ مهم نیست. شما نزدیکترین خوراکی که به پایه و آنتن دارین، حالا چه طلا باشه چه نقره باشه، اینه که واسه یک دازور بسیار بسیار مهم هستش و واسه دازینگ. دوستان دوباره خود همین سنگچین دور سنگم میزنیم. ببین، حالا من یه سوالی از دوستان دارم. آخه چه دستگاهی در کمتر از 30 ثانیه میتونه حالا شما اگر نمیدونم دستگاه از فلان کشور اروپایی آمریکایی هم آورده باشین، چندین دقیقه نه طول میکشه تا اطراف دور تا دور محوطه دایره‌ای مثل پرگار دور این محوطه سنگچین باستانی ها دوستان عزیز بزن. ما چون در نزدیکی هستیم اطراف هم اینجا میزنیم. دوستان دقت کرده باشین، اینا دیگه آنتن میخوره. ما کار به بالا دست نداریم. بالا دست پارت دیگه هستش، جای بسیار باستانیه. ببین دوستان، واکنش آنتن ها شبیه به همه، هیچ گونه ما چیزی نداریم، هیچ گونه عکس العمل مثلا حالا این آنتن ممکنه بخوره به سنگ ولی سرعت ها مساویه. ببین دوست من، اینجا ما حاشیه سنگارا کل منطقه رو میزنیم. یکم رو به یک سنگچینی از این برداریم. دوست عزیزم، ساخته های زیادی، ساخته های دست بشر زیادی هستش. حتی در پیرامون ما هم نزدیک ما یک حفاری سطحی هم زدن. حالا این حفاری سطحی چی بوده؟ ما با همین صخره و اون حفاری یک آنتنش میکنیم که دیگه دردسر نباشه. ببین دوست عزیز، کلا این محدوده رو ما تا 500 متر حداقل. ببین دوستان، سرعت خواهش میکنم. کل آموزش ما روی 2 ابزار آنتن، پایه های آنتن و کابل، یعنی یک
دستگاه در عین سادگی ولی فوق تخصصی. این دوستان چیزی تا این حدود به ما نداد. مسیر رو به رودخونه رو میزنیم دوستان. نداد خدمت دوستان. منطقه باستانی هستش. نداد دوست عزیز من. نداد دوستان. دقت، واسه یه دازور حرف اول و آخر رو میزنه. ببین دوست من. خب دوستان یه جهت دیگه. ببین دوست عزیز من، در یک محیطی تشریف بردی، واکنش سریع داشتی، استراحت کن، ریلکس رو بعد ادامه بده. من بلافاصله با یک آنتن تونستم یک منطقه باستانی رو بگیرم. ببین دوست من، دقت روی آنتنا بکن. ببین دلیلش چیه که آنتن دست راست من اومد خلا رو پر کرد؟ دلیل اینه که آنتن دست چپ من روی هدف، آنتن دست راست میاد که کمک کنه و نقطه رو به شما نشون بده. الان عینا من دست راستم و نزدیک نقطه میذارم، دست چپم و از نقطه، از حریم نقطه خارج میکنم. ببین چه اتفاقی میفته. ببین دوست من، بلافاصله همون عکس کار اول انجام میشه. آنتن دست راست روش قفله، آنتن دست چپ میاد که کمک کنه و نقطه رو سریعا جمع کنه. خب ما رو به رو وامیستیم دوست عزیزم. ببین نقطه ما در، اگه دقت کنی خیلی نزدیک، در نزدیکترین صخره هستش که پاشنه تپه است. میریم اونجا که از نزدیک دستگاه رو بزنیم. یک جام اینجا داریم دوستان عزیزم که اینم باید دستگاه بزنیم، ولی مونده به، چون تخت سنگا اومدن بیرون و ساختار به صورت رو به غروب هستش. ما نقطه‌مون رو پیدا کردیم، نقطه پشت سرمونه، ولی ما باید این نقطه رو بزنیم. سنگ‌های رویی هستن که اومدن بیرون، یعنی هر دو تا قطعه سنگ الان اگه دقت کرده باشین سنگ‌ها بیرون هستن. ببین دوست من، چیزی نداره. ما برمیگردیم همینجا. ببین دوست عزیز، من میخوام دقیقا نشون بدم که شما دوستان عزیز، خواهش میکنم با توجه به دهنه آنتن، با توجه به دهنه 2 سانتی یا 4 سانتی آنتن، شما حدس بزنید ما نقطمون در چند. من امروز میخوام با متراژ یه چیزی به شما نشون بدم. ببین دوست عزیز من، این دهنه را دوباره از دوست فیلمبردارم خواهش میکنم دقیقا بیا زوم کنه رو دهنه آنتن. خروجی آنتن نمیشه صحبت کنی، تکون میخوره. بین 3-4 سانت، 3 سانت 4 سانت فاصلهش هست. خب از 3-4 سانت شما وقتی تو آنتناتون کلشون اومد به رو 3 سانت 4 سانت بود، شما متر کنید، حداقل در 8 متری مکان مورد نظر هستید. 8 متری اون حالا قبر مکان هر چیز هست میایم اینجا. دوستان ما میایم که از نقطه‌مون رو دقیقاً بزنیم. دوستان عزیز، این منطقه ای که گفتم حتی آثار سنگچین رو میشه از کجا مشاهده کرد؟ دایره ای شکل اومدن تا پای سنگ، تا ادامه داره تا بغل و اطراف. تمام این قسمت منطقه باستانی هستش دوستان عزیز. من چون نقطمون رو گرفت یه دستگاه اینجا میزنم. هیچ. دوستان عزیز، ما نقطمون اینجاست، دقت کنید خواهش میکنم. ریز نکات ها، یعنی واکنش دو آنتن رو در نظر بگیرید. ببینید دو آنتن چه واکنشی نشون میده. ببین دوست عزیز، اجازه میدید تا دستگاه چند ثانیه خودشو پیدا کنه. به همین راحتی نقطه فیک رو رد کرد، یه نقطه به ما داد در پشت این سنگ تراشیده و چون ما الان باید 4 سمت چیزا بزنیم، میایم جلوتر. ما 4 سمت کارمون رو باید در بیاریم و نقطه گذاری کنیم. ببین اینجا چه خبره. اینجا حالا موش صحرایی، حالا اگه اینجا یه حفره است، این دقیقا یه حفره زیری. دوستانی که میگن دستگاه دازینگ حفره میزنه، عزیز دل من، اصلا دستگاه دازینگ این حفره مگه این حفره نیست دوست عزیزم. ببین راحت رد میکنه، میگه ببین شما در نزدیکترین حالت جنس هستین، شما پشت سنگ جنس دارین، پشت همین سنگ به این زیبایی و به این تراش خوردگی. ما جا به جا میشیم دوستان. از جهت جنوب زدیم، فهمیدیم کارمون کجاست، میایم از جهت غرب هم میزنیم. ما از این جهت هم میزنیم دوستان، داشته باشید.
بسیار عالی. ببین دوست من، دهنه آنتن اصلا به هم چسبیده، نگاه کنید، یعنی روی همه شما در 2 متری کار هستید. ما میایم بالا جهت شمال هم اوکی میکنیم، اینجا میشه جهت شمالمون دوستان عزیز. همینطور که مشاهده میکنید یک مجموعه سنگ های فرش شده و یک سنگ هم به اصطلاح میگن سنگ های آینه. حالا بر چه اساسی آخه چه علمی بوده ناگفته نمان. مکان ما در 150 متری رودخونه است که پایین دستمونه. ما نقطه شمال هم میزنیم دوستان. من با میام روی کار که شما دقت لازم داشته باشید. هر چیزی هست بین سنگ هاست دوستان. ببین دوست من، اولین ضربه در من اینجا دادم. اولین ضربه در یعنی اینکه من در دقیقاً نزدیک محل کارمون هستم. من از صخره میام بغل دوست فیلم بردارمون. ببین دوستان، دقت کنید، من الان دقیقاً روی کارم. اگه یکم بیام جلو من نمیتونم بیام جلو. من الان دقیقاً روی کار قفلم. میام سمت رو به رو، یکی رو به این سمت میزنم، سمت جلومون به طرف درختای بلوط و حاشیه چیزی که ببینم این محدوده سنگچین که در اینجا واقع شده جزء محدوده کارمون میشه یا نه، یا ما باید برگردیم پشت سرمون. این دوستان به همین راحتی میگه اصلا شما چیزی جلو نداره، هرچی هسته پشت سر شما. با یک چرخش ساده، اصلا بلندم نشید، تاب بخوری. ببین دوست من اینه. ببین دوست من، حریم کار ما در این درخچه است که یک درخچه اینجا ثبت شده و بین سنگا هم یه دقت کرده باشیم. حالا این سنگا که چون این تخت سنگ اینجا قرار داده شده، این سنگا حتما دستچین لای این سنگا قرار داده شدن. این تمام این سنگا به صورت دستی لای این سنگ ها دقت کرده باشید. یکی دو تا سه تا همینطور بریم آخر، دور تا دورش سنگ گذاشتن. حالا بر چه اساسی بوده ما نمیدونیم. ما میان جلو روی همین بوته. ببین اگر دقت کرده باشین محدوده کار ما این سنگه لای این بوته که اینجا ثبت شده اینجاست. و ببین دوست عزیز من، به همین راحتی قفل سینه رو دیدید. وقتی دوست عزیز میگم وقتی جنس باشه چه سرعت اول چه سرعت آخر یکی هستش. دوست عزیز من این نکات رو خواهشاً تو ذهنت داشته باش. در 1 ثانیه ببین دوست عزیز من از دوست فیلم بردارم دوباره خواهش میکنم. ببین سرعت فوری هستش، یعنی سرعت به حدی چیزه که نمیاد فوری رد میشه. حالا شما وقتی هم قفل سینه بگیرید اگر دو دستتون هم تراز باشه ببین چه اتفاقی میفته. اینا نکات آموزشی هست. ببین دوستان اینجا میاد آنتنا شاید به دستتون هم بخوره. شما در این حالت یک دست تا یک چند سانت بالا پایین تر قرار میدید. اینا نکات کلیدی هستش. چون حالا یه دوستی میگه آقا قفل سینه من چطور؟ این دقیق ترین قفل سینه رو ببین. یک کم ببین، یک بالانس کمی بین دستا رو به هم میزنی، یعنی یکی از دستا میره پایین تر، یکی از دستا میاد بالاتر، یا چپ یا راست. ببین الان دیگه قفل سینه شدید داریم. حالا اینم جابجا کنیم، برعکس بیایم بالا دوباره همینو داریم، دوباره قفل سینه شدیده. ولی اگر ما دو تا دستمون نزدیک و یعنی در یک راستا باشه برخورد آن اشکالی نداره. قفل سینه رو داده ولی خب دستگاه به مشت دست هم برخورد میکنه. شما میدونید که رو نقطه، ولی اگر میخواید دستگاه به مشت دستتون برخورد نکنه یک ذره، ببین دوستان یک ذره شما دستا رو چپ یا راست مثل آلا کلنگ حالا یه چند سانتی بالا نگر میداره، اینا قفل سینه میشه. باید بالا باشه که رد کنه. ببین دوست من این یک قفل سینه. حالا اگه جابجای دستا رو دوباره داشته باشیم این یه قفل سینه دیگه. ولی اگر بیایم موازی هم قرار بگیریم اینم قفل سینه است، ولی خب ضربه‌ای که میزنه یکم شما رو هوشیارتر میکنه. ضربه‌ای که به دست میخوره شدت واکنش دستا رو شما بهتر حس میکنید. پس اینا رو گفتم که نکات کلیدی یادتون نره. این قفل سینه که ما داریم، ما یک عمقی اقدام به عمق زنی میکنیم دوستان عزیز در همین محیط. ببین دوستان اصلا عمق
به ما نداد. عمقی که به ما داد چون محیط صخره‌ای هستش 1 متر اصلا ما بیایم تقسیم بر 4 کنیم، اصلا 1 و 20 رو تقسیم بر 4 کنیم میشه 30 سانت. در عمق 30 سانتی متری کنار این صخره. چون دقیقا من الان اینجا نکات توضیحی اینه دوستان، این نکته رو خیلی دقت کنید. دلیل چیه که ما میگیم طبق محاسبه؟ ببین دوست عزیز من الان دست راستم دست چپم نزدیک به مرکز نقطه است. واکنش دست راست رو داشته باشیم، ببین میاد اینجا قیچی میکنه، پس ما مایل به این سمتی. حالا اگر دوباره من تعویض دست کنم، دستم دوباره رو نقطه باشه، ببین این میاد دست چپ میاد کمک دست راست، میگه آقا مسیر همینه، من میام جلوتر و قفل کامل سینه رو دارم در 1 ثانیه. ببین دوست من، قفل سینه وقتی جنس وجود داشته باشه آرام که نیست، بلکه شدت بسیار زیادی داره. به همین راحتی اینا رو خدمت دوستان عرض کردم که دوستان متوجه. دوستان عزیز، ما اینجا رو باید همین مجموعه سنگایی که اینجا میبینید، سنگایی هست اینجا برشون داریم، ببینیم در اینجا چی هست. دنیایی از خار خاشاک و محیط جنگلی و صخره‌ای هستش. آخرین دستگاه رو ما بزنیم، خیلی عالی داره کار میکنه و خیلی جالب. دوستان عزیز با ما همراه باشین، میخوایم اینجا رو شروع کنیم به در آوردن، ببینیم بیاری اهورامزدا چی. همراهان گلم، این سنگ ها را راحت از کنارشون رد نشید. اسکنه دیدید، جوقنی دیدید، حتی یه شکل هندسی دیدید. حالا من نمیدونم مارک دستگاهتون چی هست، ولی خب مایی که داریم با داوزینگ کار میکنیم، داوزینگ محیط صاف مثل میدون فوتبال با صخره‌های مثل کوه هیمالیا براش فرقی نداره، کاراییش یه طور. ولی خب از کنار چنین سنگ‌های صاف و ببین اگه دقت کرده باشین سنگ روش کار شده دوست من، سنگ کار شده، تراش خورده، یعنی حالا به چه دلیلی به چه مناسبتی دیگه این کار خودشون بود. ما میایم اینجا دوستان که این سنگا رو اینجا برداریم. ما اولین کاری که میکنیم دوستان، محیط جالبی هم نیستش، سنگی چیزی هم در اومد رنگش تغییر داشت، سنگ حتما با خودتون داشته باشین دوستان. این نیست که ول کنید و به سلامت راحت از کنار چیزی رد بشید، نه، کار قانون داره، کار قانون داره. ما این خارا رو بشکنیم، از مسیرمون بندازیم بیرون دوستان. چون این بوتم خشک هستش، ما بزنیم و این بوته رو از جا درش بیاری. خب دوستان عزیز، اول با احتیاط تمام موانع را سر راهتون رد میکنید. هرچی مانع دارید، هرچی چیز دارید رد کنید و کارتون رو شروع کنید. من با اجازتون این نفر رو بزنیم. مهندس سنگه به شدت قفل، سنگا قفلن تو هم و کارم کار سنگی هست. ببین دوستان، وقتی میگن در محیط های باستان هستید و سنگا محیط های سنگی فرقشون برای عمق زنی چی هستش، دقت کنید که
در جریان باشید. دوستان یعنی دقیقا ما یه حفره در جلو داریم ولی سنگا بعضیش صفر به هم چسبیدن. از دوست فیلمبردارمون خواهش میکنم اگه قسمت فیلمم اینجا رو داشته باشه که سنگا چقدر محکم تو هم گره خوردن. این دوستان اگه دقت کنید حتی صدای تکون میخوره ولی از جاش در نمیاد چون عمقه. ببین حالا دوستان شما با یه عمق بالایی تو صخره مواجه باشید حالا فکر عظمت کارتون رو اونجا دیگه بکنید که با چه سختی هایی ممکنه مواجه بشید. سنگا قفل تو هم باید بشکنی تا بیاد بیرون. ما اگر این عمق بیشتر از اینا بود در این پارت به هیچ عنوان دست نمی زدیم و حتما در پارتای دیگه شروع می کردیم ادامه کارا. ولی چون عمق زیادی به ما نداده تو این پاییز برگ ریزان دیگه دنیایی از خب دوستان مناطق صخره ای خودشون دنیای پیچیده داره. نه مرسی دست درد نکنه تشکر. چون ما میخوایم دوستان در جریان باشه. عمقی نیست چون عمق 30 سانته و عمقی ما نداریم. همینجا الان سنگا رو که سنگا به مرور زمان همچی یک لایه از شوره های سنگ یا پودرای سنگ شسته روشون قرار داده و سنگا فخ به هم چسبیدن. یعنی سنگا کار شده، این یه سنگ، این دوتا، این سه تا کار شدن ولی یکم در آوردنشون ما هم امکاناتمون کمه. ما ببینیم با پرت کردن یه سنگی روی این میتونیم مسیر ورودی رو بازش کنیم چون این سنگ سخت قفل شد. چند تا ضربه بزنیم ببین خودش رو ول میکنه.
خب دوستان تشریف بیارید. دوستان عزیز، اینجا سوراخ باز شده دقیقا در محدوده کارمون. سنگچینا کامل مشخص، 1 2 3 4 درون یک محدوده ای که اصلا کسی فکرش هم حالا نکنه. اینا خیلی مهم هستن. ما تکه ها رو برداریم ببینیم. این دوستان صخره دست نخورده، محض اطلاع دوستان دازین شوخی بردار نیست. سنگ تا درون چیز سالها، هزاران ساله که سنگ اینجا قفله. ببین این سنگم مثل همین جوش خورده ولی بعضیاش راحت جدا میشه. دوستان عزیز، هر چیزی که ما باشه باید بین این یعنی حالت محافظت شده ای داره که بین این 4 تا سنگ وجود داره. ما باید دقت کنیم و اینجا را دیگه با حوصله بریم جلو. دوستان عزیز، بله بله دوستان، هر چیزی قرار دادن بین این یعنی دقیقا یک حالت محافظت شده داره که از بالا چیزی روش نیاد، خاکی سنگی و حالت محافظت شده است. ما ببینیم حالا باید چیکار باید کرد. آره دوستان، یک سنگا داره در میاد. این الان ما یه سوراخ هم دوستان اینجا داریم. تمام این سنگایی که لای این سنگ، اینا سنگای دستیه. قرار نیست که یعنی هرچی سنگ شما اینجا میبینید مشخصه که سنگا را بینشون، الان ببین دیواره اومده بیرون، یک دیواره، یک 2 3 5 6 تا 1 2 3 4 5 تا سنگ کاملا مشخصه. ببین دوستان محیط های صخره‌ای ها دوست عزیز خواهش میکنم دوستان دقت کنن. محیط های صخره‌ای و سنگی کار سختی خودشو داره. چنانچه مثلا نیرو میخواد آقا کار رو تعطیل کن، یه روز دیگه بیا کار تا، ولی کار وقتی عمقش کم باشه دیگه اینجا خودتون هستین که تصمیم گیرنده هستین. ما با توجه به سابقه کاری میفهمیم که هر چیزی هست در نزدیکی همین دیواره
سخت. این سنگ ببین طوری زیر سنگ قرار داده شده که فکر نکنم به راحتی ما بتونیم اینو درش بیاریم. دوستان در چنین مواقعی که عمقا کم هستش و تمام نکات باید رعایت بشه، گام به گام برید جلو. هیچ عجله حق ندارید انجام بدید. بله دوستان، همینطور که مشاهده میکنید بین 4 تا سنگ طوری کار کردن داره راه میده بهمون دوستان. یعنی دیگه این سنگا سنگی نیستن که برا ما درد سر باشند. یعنی درزای بین این سنگا خیلی مهم هستش. این جاهایی که میبینید در درون فیلم، اینا رو خیلی دقت کنید، چون بعضی از جاسازا همین بین شکاف سنگ یا چیزی هستن که ما الان با دقت داریم جلو میریم. یعنی مکانمون یه نقطه بود، مثل این که مثلا فرض کن یه نقطه به ما داد، فرض کن یک نقطه به ما داد. حجم سنگی که ما از بین، یعنی در طی 5 دقیقه کم شاید 10 دقیقه ریختیم بیرون، ببین چه حجم زیادی هستش دوستان. در چنین مواقعی از ابزار، حالا ما شرمنده نیوردیم، ابزاری مثل میلگرد نوکتیز چیزا اینطوری هم استفاده حتما بکنید دوستان، چون باید راهگذاری نمیرسید به اونجا و نیاز هستش که از یک چیز نوکتیز استفاده کنید. دوستان یعنی پاکار که میرید با دل و جون کار کنید. نتونستید نیرو هم بگیرید، ولی اگه عمقتون کم بود زحمتشو خودت بکش. اگه عمق زیاد بودن که سر فرصت دوستان دقت کنید، یک تیکه سنگ تراش خورده با دقت ببینید. ببین دوستان یک قطعه سنگ تراش خورده ما داریم، یعنی اگر دقت کنید تراشاشو میبینید. ببین دوست من، این آخه چی میتونه باشه پشت این دیوار؟ دقت کنید دوستان. بله دوستان عزیز، خواهش میکنم لب این کوزرم دقت کنید داشته باشید. عزیز همینطور که میبینید یک ظرف شکسته سنگ کلنگ خودمون هم بهش خورد، متاسفانه یکم زخمی کرد بغل کارا، ولی همینطور که دقت میکنین یک ظرف سنگی هستش. حتی یه چیز نکته جالب دوستان دقت کنید، یک دسته هم این سنگ اینجا داشت، حالا چیزی توش پخت و پز میکردن لوازمی بود براش بخونه، نصفش نیست. ببین دوستان سفال هم سر جاش وایساده. ببین دوستان هیچ دست به هیچ چیزی زده نشده، سنگ روش چه سنگ جالب. ببین
دوست من در آسمون بگیریمش. دقت کرده باشید یک ظرفه. حالا برش که میگردونیم نصف ظرف باستان اصلا خودش نبودش، ولی کلنگ به اینجاش خورده. این ظرف چقدر زیبا یک گوشه اینجا داشته، چون یک گوشه اینجا قطعا یک گوشه هم روبروی شکستگیش داشته که برای بلند کردن حتما از این دوتا گوشه ساده، یک گوشه سنگی اینور یک گوشه اینور. حتی هنوز جا ریزکاری ها و چکش زنی های ماهرانه اون تمدن باستان روی این ظرف زیبا هستش. دوستان با اجازهتون ما خیلی با دقت اینا نگر داریم یه جایی که نیفته. چقدر زیبا و چقدر علم ریاضی باستان نشون میده. دوستان نگاه کنین، ما سفال میخوایم سفال آروم در بیاریم که کوچکترین خدشه‌ای بهش نخوره. کلنگ میذاریم کنار، یه چوبی یه سنگ نوکتیزی چیزی ور میداریم و خاکا رو از دورش رد میکنیم. ببین دوستان، بغل سفال از زیر یعنی جایی پنهون شده این چند تا ظرف که ببینیم چی هستن و باید ما چی کار کنیم. ببین دوستان، من دارم با دقت خاکا رو میدم بیرون. سفال ببینید، یعنی کافی بود یه بی احتیاطی کنیم و این سفال به این زیبایی خورد و بشه و یک اهانت بزرگی باشه به تمدن باستان. خواهش میکنم جنس هایی که از دل باستان حتی به صورت تصادفی هم میبینید پیدا روی صد درون تو صد، حالا حین تفریح حین حرفه‌ای حفاری کردن، خیلی هواشون داشته باشید و با احترام باشون برخورد کنید. دوستان عزیز، ما میخوایم این آروم در بیاریم بدون هیچ گونه ضربه ای. میخوایم نهایت دقت کنیم که ضربه بهش وارد نشه. دوستان من، دوستان دقت کنید، یعنی یک خدایی چنین انرژی با آدم دست میده، در چنین مکانهایی چنان انرژی مثبتی سراپا وجود آدم میگیری که آدم نمیدونه با یه دنیای آخر چی هست، قراری چی باشه، قرار چه اتفاقی بیفته. ما یک ظرف خیلی خوشگل رو بیرون آوردیم و نوبت اینه. من با آرومی تکونش میدم. بله دوستان عزیز نگاه کنید، سالم و سالم. دقت کن، من باید دقت کنم که چیزی توش نباید. دوستان دقت کنید به همین زیبایی. من اینم یه جای خوبی بذارم که نشکنه و ادامه کارم. دقت کنین، سفال به این زیبایی، ظرف سنگی هم به این زیبایی، یه نصف سنگی. حالا نمیدونم این چه کاربرده، چه دسته زیبایی اینجاش داشته که یه دسته هم قطعا روبروش بوده که قسمت شکسته یه قرینه سنگی که حالا نگاه کنیم ببین میتونیم پیداش کنیم یا نه. خب اینجا دیگه شما باید بعد از این که تا حدودی تونستین شی بیرون بیارین دوباره دستگاه بزنید. ما الان دو تا قطعه بیرون رو هنوز دست به خاکاش هم نزدیم، ببینیم چی هستن دوستان عزیز. و ما باید یک دستگاهی هم اینجا بزنیم، یعنی دقیقاً جای کف کوزه. اگه دقت کرده باشین دوستان من، یه فیلم اینجا بگیری خیلی مهمه. جای خود کوزه درون بافت خاکی بغل قشنگ نمایان هستش. این بغل اگه شد ما فلش روشن کنیم که بهتر ببینیم بهتر میشه. یعنی جای خود کوزه تو دیواره سنگ عالی به نظر میاد. سفال دقیقا تو دیواره هستش. جای سفال قشنگ
چسبیده بود به صخره، تو دل سنگ تو دیواره ببینید جای خاکای پرس شده چیز سفالی هست که سفال اونجا قرار داشت. دوستان با ما باشید. ما چیزایی که با دقت در آوردیم، با دقت از مسیر دستگاه زدن ردشون میکنیم که چیزی تو مسیر نباشه و بعد برگردیم اونجا یه دستگاهی بزنیم. ما الان شروع به زدن دستگاهمون میکنیم، ببینیم چیکار باید کنیم. خب دوستان ما الان اینجا رو خودمون یه دستگاه میزنیم که ببینیم در چه وضعی هستش. ببین دوستان آنتن به سنگ خورد، ما اینجا برگشت یا واگرای آنتن داریم. ببین دوست من چیزی نیست. همیشه محیط را صاف کنید، همیشه محیط را باید طوری برخورد کنید که چیزی برای موندن نباشه، یعنی دقیق همه کار انجام بدید. بعد الان ما اینجا دیگه به این نتیجه رسیدیم که هیچی نیست، میریم اونجا سراغ وسایلمون. یه تیکه چوب هم من پیدا کنن که این خاکای درون این کوزه ها رو درش بیارم ببینم چی هستن و خیلی هم جالب. دوستان ببینید آورده، اگر دقت باشه، اگر دقت تو کار باشه هیچ گونه شک شبهه‌ای نیست، فقط دقت میخواد. دوست عزیز دازینگ از کوچکترین جنس یک گرمی تا 100 کیلو جنس رو یه جا تحویل شما میده. من یک تکه چوب اینجا از نزدیک بیارم که خب دوستان ما خاک‌ها را میدیم بیرون. این ظرفمون هستش، ظرف به این زیبایی که نصفش متاسفانه مشخصه از زمان باستان شکسته، چون اگر این الان شکسته بود خیلی مشخص بود و معلوم بود، ولی ظرف باستان در باستان شکست. ما اقدام به بیرون دادن خاک‌ها میکنیم. دوستان تشریف بیارید جلو. یک ظرفی چی هست ما نمیدونیم، یک ظرفی مثل آره یه تیکه فلزه، یه تیکه فلز درون این ظرف هستش. این فلز خیلی محکمی هم هستش. با دقت در چنین مواقعی دیگه دقت گیر، حتی یه چیزی به دستتون اومد سریع بذارید و دقت کنید. دوستان با حوصله، هیچ فشاری به سفالا فوق العاده ظریف هستن، هیچ فشاری به سفال نیارید. بله دوستان عزیزم ببین ما هرچی هست نمیدونم چیز مفرقی هستش، یک ظرف مچاله شده است، یعنی خیلی قدمت داشته ولی گذشت زمان این ظرف و درون این کوزه از هم پاشونده. نمیدونم این چی است، سکه است یا کف ظرف، اینا باید با دقت نگاه کنیم. ما هرچی داریم میذاریم وسط همین سنگ. الان هم این اجازه این تا من یه چراغوی قوی هم بیارم. نه خب دوستان نه اجازه ما وسایل در بیاریم، بعد زیر نور کافی آنالیز میکنیم. تکه های دوباره ظرف موج روی
بدنه ظرف. این موج اینجا هم هستش، این قطعا یک تکه ای از این ظرف بوده. خب ما بقیه وسایلم چیز کنیم بدیم بیرون. بله دوستان عزیز، دوباره یه قطعه دیگه و دوستان یه حلقه. چقدر زیبا دوستان، اینو داشته باشید. نمیدونم گوشواره است یا چیزه، ولی کاملا رنگ سیاه به خودش گرفته که الان میشوریم و تمیز میکنیم. دقت کنید ما همه وسایل رو میذاریم درون همین سنگی که از دل باستان در آوردیم و بسیار چقدر خوشگله. ما 2 تا الان یه ظرف اینجا در آوردیم، تکه های ظرف هستش. اینه که نمیدونم کف خود ظرف هستش یا و این 2 تا آویز بسیار، حالا یا گوشواره است یا چیز جنسش مقاوم بوده، چیز بسیار مستحکم و با دوامی بوده که دوام آورده از دل باستان تا الان. دوستان خواهش میکنم با اشیاء باستانی خیلی با یعنی چی بگم اوج مهربانی و اوج لذت برخورد کنید. شما ببینید چقدر زیباست، چقدر جالبه. و همین ظرفی که اینجا هست، حالا اینا رو میذاریم اینجا، بعد با نور کافی بهتون نشون میدیم. خود خاکای صف چیزا میریزیم. ببین دوست من، سفال به این زیبایی، سفال به این زیبایی، این سفال ببین اصلا لذت داره، فقط نگاش کنید چقدر این سفال. این ظرف حالا هر چی بوده، ظرف کوچیکی بوده ولی درون این سفاله قرار گرفته بود. حالا باید ما دقت کنیم و یه نورم بیاریم که انشالله اینا رو از نزدیک به شما نشون بدیم. و من یک چراغوی قوی بیارم که اینا رو از نزدیک دوستان لذت ببرن و اوج قدرت کاربادازینگ رو تو ذهنشون داشته باشن و فراموش نکنن تحت هر شرایطی. ببین دوست من، این سفالمون هستش. چقدر سفال زیبا، جالب و خوشگل. سفال خیلی سفال قشنگی هستش دوست من. و این سفال رو میذاریم بغل که آسیب نبینه. میایم اینجا سراغ ظرف. این ظرفمونه، ظرفی که درون این قرار داشته. این ظرف گذشت زمان و رطوبت زیاد، چون منطقه بالاخره زاگرس نشین هستش، خیلی فشار بهش اومده. حتی ببین توی خاکا ما دوباره تکه ها رو هم پیدا میکنیم، تکه های به جا مونده. یک ظرفی بوده که درون کوزه قرارش میدیم همین ظرفو، ولی اگر این ظرف سالم بود ببین چقدر هندسی و چقدر با ظرافت ساخته شده. ظرف مفرق هستش. این احتمال زیاد من خیال کردم یه سکه مفرقیه، ولی نه، این کف خود همین ظرفه، یعنی 100% این کف ظرف بوده. حالا چطوری این در کفش قرار داشته، این کف ظرفه. حالا ما باز دقت میکنیم خدمت دوستان که عرض کنم، ما میایم اینجا دوباره تکه های مفرق چیز میکنیم، میذاریم سر جاشون و میایم با بهترین چیز اینجا مواجه میشیم. ما این خاکا رو دوباره یه هم بزنیم ببینیم دوستان دوباره تکه مفرقی چیزی از توشون پیدا میشه یا نه. این خاکایی که آخر سر به دست میان، خاکا رو باید خیلی با دقت مورد کاوش قرار بدیم. بله خب ما میایم اینو ببینید دوستان، بذار من پاکش کنم. بله دوستان، این یک نقره بسیار بسیار قدمت بالا بودی که با کمی سابیده شدن، یعنی اینا من هر دانشگاه شما میتونید، هر یکی از دوستان کانال میخواد اینا به هر دانشگاه هر جای باستانشناسی ارائه بده. این ظرف ها حداقل این نوع فلز با این سبک کاری بالای 2000 سال قدمت داره، ولی چون کیفیت کار بالاست از بین نرفته.
ببین دوست من، احتمال زیاد چون یه گوشش یک چیزی هست، احتمالا گوشواره آویزی چیزی بوده که درون این سفال با این ولی اینم گوشواره رو همین چیز خوشگل باستانم سر جاش قرار میدیم. یعنی دقیقا گوشش معلومه که حالا احتمالا یا گوشواره بوده، آویز چیز زنانه بوده. اینم اینجا قرار میدیم. من خیلی دوستان علاقه پیدا کردم به این سنگ به این با دقتی این سنگ آخر چطوری تراش دادن، چطور شد این سنگ با این عظمت تراش خورد. و این گوشه جالب، این گوشه سنگ که یه مثل دستگیره، یه چیز قابلمه چیزی، دو تا دستگیره هم داره. دوستان عزیز، در ادامه ما شما را فقط میخواستم قدرت دازینگ را بهتون معرفی کنم که دازینگ چی است و قدرتش تا چه سطحی میتونه باشه. اگر اینا در عمقهای پایین تری بودن ما به هیچ عنوان دست بهشون نمیزدیم، چون نیاز به نیرو داشت، نیاز به کار داشت و نیاز به حوصله فراوان. دوستان عزیز، انشالله که دقت کرده باشیم و نوع آنتن زنی، حدود آنتن زنی، چطوری با دازینگاتون کار کنید، دازینگات در چه محیطی استفاده کنید، محیط صخره‌ای باشه، دشت باشه، هیچ فرقی نداره، اون دقت شما را میطلبه و پشتکار شما را. آورده امروزم تقدیم به دوستان گروه هستش و این یک کلاس آموزشی بوده واسه دوستانی که با تو این هیته کار میکنن و میدونن چه لذتی داره. همین سنگ آنچنان لذتی به من داده، ولی یه گوشش اینجا کلنگ بهش خورده، من مثل این که به روح و روانم چکش خورده، اینقدر ناراحتم. بسیار تمدن‌های باستان باید براشون احترام قائل بود و قدرت دستگاه دازینگ را خواهشان دست کم نگیرید. وقتی با چنین فلزی در این حجم مواجه است و این قدرتشه، شما فکر کن اگر با یک خزانه 2x3 5x5 یا یک اتاقی طرف باشین چه قدرتی از دازینگ مشاهده خواهید کرد. دوستان تا پارت بعد شما را به ایزد منان می سپارم. اهورامزدا یارتون باشه و نکات فوق کلیدی در پارت بعدی. ما امروز خواستیم یک کارهای دیگه انجام بدیم، خوردیم به اینا دیگه، اینا شد کلاس آموزشی ما قرار بود راجع به بحث های دیگه پیش بریم، اصلا از کانال دیگه وارد بشیم، ولی خب دست تقدیر چنین بود و ما را به چنین مکانی کشوند و آورده ما در این مکان باستانی این بود. دوستان مانا و پایدار باشید تا پارت بعد عزیزان من.